ایران عزیز خانه ماست، میهن و تلاشیانه ماست، این خانه 6000 ساله از ماست به موجب قبال. رضا کیهان عزیز برنامه هدایت کن، عزیز صمیمانه سپاسگزارم. چند سالی میگذره از سخنان آقای بیل گیت، یک همایش که هشدار میده که ویروس های ناشناخته در راه هستند. بعد از اون هم که ما با پدیده پاندمی کرونا در سطح جهان روبرو بودیم که آرزه هاش به نظرم از یک جنگ جهانی خیلی بیشتر بود. خسارات و آرزه هایی که وارد کرد، به هر حال گردونه اقتصاد جهان را از کار انداخت. بسیاری از سرزمین های دنیا احتمال زیاد، نه در تنها در چند سال آینده که در 10 یا 20 سال آینده، ما با پیامدهای اقتصادیش دست به گریبان خواهیم بود. اما پس از پاندمی کرونا یا افت کردن پاندمی که ما با انواعش رو بروشیم، انواع جهشهاش در سطح دنیا و هر روز هم حادث آفرینی های در این زمینه، ندانم کاری های اعمال سیاست هایی که منجر به وخیم تر شدن وضع شد نه بهتر شدنش، روبرو بودیم و بعد میلیون ها قربانی در سرتاسر دنیا. اخیرا دوباره صحبت از یک بیماری جدیده، یعنی آبله میمون یا مانکی پاکس، آلمان ها بهش میگن افن پوک. فکر کردم در این باره با کی بهتر صحبت کنم. با دانشورز نازنین، دکتر حساب نوزری عزیز در لس آنجلس در بیبلی هیلز. دکتر نوزری درود بر شما، خیلی خوش آمدید. درود بر شما و بینندگان گرامی شما. حال شما خوبه، خسته نباشید. همچنین، ممنون هستم. دکتر نوزری، حالا این که یکی موضوع آبله میمونی، اما گفته میشه که در آینده باید منتظر ویروس های جدید باشی، ویروس های ناشناخته‌ای که به اعتبار زیاد ممکن خیلی خطرناک‌تر از قبلی باشن. سراپا بوشی، در حدود 2.5 سال گذشته دیدیم که چگونه بزرگ سالان خرد سالان رو قربانی ترس و وحشت خودشون کردن. کووید 19 هرگز کودکان، خردسالان، جوانان، افراد سالم رو هدف نمی گرفت. اما دیدیم که به خاطر آگاهی های غلط و به خصوص ایجاد ترس و وحشت و اضطراب، بزرگسالان خردسالان رو قربانی خودشون کردند. بالای 75% افزایش ما داشتیم در خودکشی کودکان. و ما در سالهای آینده بیشتر شاهد عوارض این سوء اطلاعات خواهیم بود. بنابراین مهم هست که بینندگان شما به برنامه امروز خوب توجه کنند. ما نمیتونیم کودکان خودمون رو در ترس و وحشت بزرگ کنیم، به خصوص ترس و وحشتی که هیچ جایگاهی نداشت. و امیدوار هستم که برای بینندگان شما امروز مشخص شده باشه که آقای بیل گیتس هیچ گونه اعتبار علمی در این زمینه نداره. آدمی که ما شاهد رسوایی های اون بودیم با آقای اپستین، ما شاهد دروغ پردازی های او و خانوم اون بودیم در طول 18 سال گذشته و هیچ تخصصی هم در این زمینه نداره. بنابراین ما به راستی نمیتونیم اینقدر ظالم باشیم نسبت به کودکان. برای 2 سال بسیار از کودکان به دبستان نرفتند، دانشجویان از رفتن به دانشگاه محروم شدند و شما امروز شاهد عوارض بسیاری حتی در مورد این داروها و واکسن‌هایی که استفاده شد هستید. اگر سری بزنیم به این مانکی پاکس، این مانکی پاکس دارای 2 سوش است. اول گذشتگان این ویروس برمیگردن به 70
میلیون سال پیش. گذشتگان این ویروس برمیگردن به 70 میلیون سال پیش. به خصوص زمانی که ما شاهد سرنگونی دایناسورهای درشت جثه هستیم. زمانی که ما شاهد سرنگونی دایناسورهای درشت جثه هستیم. زمانی هست که ما گذشتگان این ویروس رو میبینیم. در حال حاضر این ویروس دارای دو سوش هست. یکی در مرکز آفریقاست. یکی در غرب آفریقاست. اون چرا که ما در اروپا دیدیم. در برزیل و در امریکا دیدیم و در کانادا دیدیم. و در اروپا به خصوص در انگلستان، اسپانیا، پرتغال، فرانسه. تعداد کمی از آدم‌هایی که دچار این بیماری شدن، مانکی پاکس، از سوشی بود که از غرب آفریقا میاد و این سوش خطرناک نیست. هیچ کسی هم در اروپا یا آمریکا فوت نکرده. اون سوش دوم که در مرکز آفریقا هست، چنانچه افراد ضعیف باشند، بیماری‌های دیگری داشته باشند، میزان مرگ و میر اون میتونه 8-10% باشه. اما اون سوش نخست که در اروپا هست و کم خطر هست، زیر 1%. و خوشبختانه امکان شیوع اون بسیار کم هست. بنابراین ما در هفته‌های آینده شاهد گزارش‌های بیشتری خواهیم بود که تعداد بیشتری از آدم‌ها اینجا و اونجا دچار این بیماری شدن، اما پس از اون پایین میره. بنابراین بینندگان شما باید منتظر باشن تا رسانه‌ها کماکان گزارش بدن که در اینجا و اونجا، در این شهر و اون شهر، در این کشور و اون کشور این ویروس رو در آدم‌ها دیدن، بیمار شدن، اما بدون تردید پایین خواهد رفت. و این ویروس از نوع DNA هست، از نوع RNA نیست، بنابراین دارای جهش بالایی نیست. یک ویروس بزرگ هست، DNA ویروس هست، دارای جهش های بالایی نیست و امکان شیوع اون هم ساده نیست، یعنی به این سادگی پخش نمیشه. و خوشبختانه در مورد اون واکسنی هم وجود داره. افرادی که در سالهای پیش از 80 واکسن آبله رو زدن مسئولیت خواهند داشت. بنابراین افرادی که امروز بینندگان شما که 50 سال به بالا هستند به اون صورت در خطر نیستند، یعنی خطر بیماری، در صورت بیمار شدن هم پس از چند هفته خوب خواهند شد. اما چون دوران نهفتگی این ویروس بالا هست، در صورت ابتلا شدن هنوز همیشه از واکسن استفاده کرد. چون دوره نهفتگی این ویروس بالاست. چند هفته است. بنابراین حتی پس از ابتلا شدن هم میشه از این واکسن استفاده کرد. و چرا این واکسن مؤثر است؟ برخلاف واکسن های کووید که بیشتر به دنبال بازار بودن بر اساس ایجاد وحشت. به خاطر اینکه این واکسن از خود ویروس ضعیف شده استفاده میکنه و بنابراین یک کشور امکان تهیه اون رو داره. یعنی شما نباید که چشم به انتظار کشورهای پیشرفته باشید. بسیار از کشورهای دنیا توانایی ساختن این واکسن رو خواهند داشت و خود ویروسی است که ضعیف شده، ویروس ضعیف شده است. حالا چرا بهم میگن مانکی پاکس؟ این از خود میمون نمیاد. در سال 1958 در دانمارک، در یک جایی که میمون‌ها رو اسیر خودشون دارند، میمون‌های دچار این بیماری میشن، مانکی پاکس. میمون‌هایی که روی چهره اونها شما تاول میبینید. و به خاطر همین اسم این رو گذاشتن مانکی پاکس. وقتی که نگاه کردن دیدن که ویروسی از خانواده ارتوپاکس در این هاست. این خانواده ای که گذشته این خانواده، جد این خانواده برمیگرده به 70 میلیون سال پیش. اما
در سال 1970 هست که در انسان دیده میشه و موجوداتی جاندارانی که به خصوص عامل اون هستن موش هست، موش‌های درست جسه یا سنجاب و خود میمون. میمون هم قربانی این حیوانات دیگه هست. در سالهای 70، اواخر سالهای 70، زدن واکسن آبله متوقف میشه چون عملا این ویروس حذف شد و این خودش نشون میده که چرا ما شاهد بازگشت مانکی پاکس هستیم در آفریقا، چون عملا زدن واکسن متوقف شد، دلیلی نبود که این واکسن زده بشه. بنابراین برای که خلاصه کنم حرفامو، از ترس و اضطراب دوری کنید به خاطر کودکان خودتون. این بیماری خطرناک نیست، این بیماری خطرناک نیست، شوگه اون ساده نیست، برای اون واکسنی هست که امتحان خودش رو پس داده و ساختن اون واکسن هم مشکل نیست. و بنابراین اگر در روزها و هفته‌های آینده شاهد خبرهای بد در مورد این ویروس بودید، بدونید که رسانه‌ای هست برای ایجاد خبر هست و در هفته‌های آینده، ماه‌های آینده ما شاهد پایین رفتنمون خواهیم بود. اما از اون طرف همکاران ما ردیف‌بندی ژنتیک این ویروس رو از نزدیک دنبال میکنن. چرا؟ چون پس از بین رفتن آبله، دو کشور این پاتوژن رو، این ویروس رو در لابراتوار نگاه داشتن. فرانسوی ها همه رو از بین بردن، همینطور اسپانیا، ایتالیا. اون دو کشور آمریکاست و روسیه. این دو کشور این ویروس رو نگاه داشتن و این ویروس دچار جهش نمیشه، مثل کووید 19 نیست، به این سادگی دچار جهش نمیشه. بنابراین همکاران ما از نزدیک سکانس این ویروس رو دنبال میکنند، چنانچه ما شاهد جهش های ناگهانی در این ویروس باشیم، اون بدون تردید دستساز خواهد بود، یعنی دخالت انسان خواهد بود. بنابراین اون رو هم اگر اتفاق بیفته در هفته های آینده با شما و با بینندگان شما در میون خواهم گذاشت. دکتر نوذری، اشاره کردیم به دوره نهفتگی ویروس در اندام انسان. خب در اون دوره نهفتگی میشه تشخیص داد که ویروس در بدن انسانه اما هنوز عملیات شروع نکرده، کلید هنوز نزد. بیمار هیچ سیمتوم خاصی نداره اما شما میدونید که در معرض این ویروس بوده، همین کافی هست. بنابراین اگر کسی در معرض این ویروس بوده، در معرض کسی بوده که این بیماری رو داشته، شما از لحاظ علمی بایستی فرض رو بر این بگذارید که اون شخص مبتلا شده. شما از لحاظ علمی بایستی فرض رو بر اون بگذارید که اون شخص مبتلا شده. بنابراین میتونید اون رو قرنطینه کنید و از واکسن هم استفاده کنید و واکسن تا 85% موثر خواهد. دوشون روزنی یه توضیح بیدی راجبه RNA و DNA. DNA دارای دو نوار هست، RNA یک نوار هست و این DNA دارای یک سیستم مدیریت هست، یعنی زمانی که خودش رو اون ویروس کپی میکنه خطایی رخ میده اما آنزیم های از راه میرسن تا اون خطا رو تصحیح کنن. بنابراین DNA دو تا نوار هست، RNA یک دونه نوار هست و این آرنه برای نمونه در مورد کووید 19 بیشتر دچار خطا میشه، حدود یک خطا هر 15 روز، اما این خطا به صورت نمایی بالا میره. امروز تردیدی نیست که اگر ما اینجور لجام گسیخته رفتار نکرده بودیم، اینجور این داروها رو وارد بازار نکرده بودیم، اینجور این همه واکسن رو کوته بینانه استفاده نکرده بودیم، کووید 19 هم سیر طبیعی خودش رو بسیار زودتر طی میکرد و ضعیف و ضعیف و ضعیفتر میشد و اندمیک، مانند الان، مانند حالا. بنابراین باستی مراقب باشیم که دوباره در دام این شرکت‌های بزرگ، آدم‌های بد واقعا نیفتیم. اما DNA چون دارای دو نوار هست و سیستم مدیریت بهتری هم داره، بنابراین این ویروس به سادگی دچار جهش نخواهد شد. و باز اطمینان بدم به بینندگان شما که همکاران ما
از نزدیک ردیف بندی رو دنبال میکنن. چون یادتون باشه دو کشور این پاتوژن رو، این ویروس رو در لابراتوارهای خودشون زنده نگاه داشتن، آمریکا و روسیه. دکتر روزری، این که میگید مبدا به 70 میلیون سال پیش برمیگرده، دوره ای که دایناسورهای تنومند وجود داشتن، مفهومش اینه که این ویروس 70 میلیون سال دوام افته تا اینجا؟ دقیقا فرگشت حیات هست، این گذشته این ویروس هست. در بدن هر انسانی، در بدن شما، در دی ان ای شما بیش از 100 هزار عنصر ویروسی هست. ویروس ها بخشی از ما هستند. ویروس ها نقش بسیار مهمی بازی می کنند در حیات ما، در زندگی ما، در حفظ این زیبایی کره زمین ما. بنابراین باید یک دید علمی به اونها داشت، مانند میکروب ها، مانند بکتری ها چه نقش مهمی بازی می کنند. در درون هر انسان بیش از 100 هزار عنصر ویروسی هست. اینها ویروس هایی هستند که در طول فرگشت در بدن موجودات دومستیکه شدن، اهلی شدن به اصطلاح. بنابراین فرگشت حیات از روز نخست حضور داشته. حضور حیات روی کره زمین ما برمیگرده به بالای 4 میلیارد سال پیش. از همون روز نخست که ما شاهد حضور حیات هستیم، فرگشت هم آغاز میشه. در مورد ویروس هم همینطور. این ویروس هم دچار فرگشت میشه و به سوشای متفاوتی حیات میده و اون سوشا به سوشای دیگری، به سوشای دیگری، به سوشای دیگری. بنابراین این ویروس اگر پل بزنید به گذشته، گذشته این ویروس برمیگرده به 70 میلیون سال پیش. حالا در مورد خود ما چی؟ اگر در مورد ما پل بزنیم به گذشته، سری زدیم به حدود 7 میلیون سال پیش، زمانی که شاهد حضور تومای هستیم، جانداری که روی دو پا ایستاده و دستان اون رها شده، چشمان اون به طرف جلو هست، قدش هم 1 متر و 10 سانتی متر هست. و بعد 6 میلیون سال پیش شاهد حضور اوهاقیم هستیم که کمی بلندتر شده، روی دو پا هست، دستان اون کماکان آزاد هست، کنجکاف هست، به جلو نگاه میکنه. و همینطور 3 میلیون سال پیش تا برسیم به گذشتگان بسیار مستقیم خود ما که هومو ساپینس اخگایی هستن، حدود 300 هزار سال پیش. و سپس 100 هزار سال پیش زمانی که خاک آفریقا رو ترک میکنن و بالای 60 هزار سال پیش زمانی که به ایران ما میرسن، در کوههای زاگرس، پناهگاه‌های کلدر، کنجی، پاسنگر و بتخانه به اونها پناه میدن. اما در مورد این ویروس بسیار قدیمی تر از ما هست. باستی سر بزنیم به زمانی که ما شاهد سرنگونی دایناسورهای درشت جثه هستیم. و شاید جالب باشه برای بینندگان شما که بدونن که دایناسورهای کوچک جثه هنوز هم با ما هستن. اگر شما نگاهی به یک خروس بکنید امروز و فردا، به یک دایناسور دارید نگاه میکنید. اگر شما به یک کبوتر نگاه کنید، شما به یک دایناسور دارید نگاه میکنید. اگر به یک گنجش نگاه میکنید، به یک دایناسور نگاه میکنید. دایناسورهای درست جسه از بین رفتن. بشه نظری، وقتی ویروسی 70 میلیون سال دوام میاره، مفهومش خیلی نیرومنده. یعنی قادر بوده که در نهایت هوشمندی باش خودش رو انطباق بده با هر شرایطی در طی 70 میلیون سال و بتونه تا به امروز روی کره زمین زنده باقی بمونه. فکر کنم که در این زمینه توضیح بدی ممنون میشم. حتما. ببینید اگر ویروس ها نبودن شما هم نبودید. بکتری ها هم همینطور. بکتری ها جد ما هستن، گذشتگان ما هستن و هنوز هم در درون ما هستن. در درون هر انسانی مهری هست از گذشته های دور. در درون هر انسانی مهری هست از گذشته های دور. و اون بکتری هایی که به ما حیات دادن هنوز هم در درون ما هستن. هنوز هم موتورخونه بدن شما یک بکتری هست که برای شما ایجاد انرژی میکنه. و ویروس ها نقش مهمی دارن در ایجاد دی ان ای. در دی ان ای خود ما عناصر ویروسی هست. یعنی اگر این ویروس ها نبودن ما هم نبودیم. اونها هم از گذشتگان ما هستن. و چرا دوام میارن؟ چرا مهمترین، اگر بتونیم بگیم موجودات، در مورد جان داشتن ویروس گفتگو زیاد هست، آیا به راستی زنده است یا نه، اما در هر صورت مهمترین هستن در
بیومس، در بیومس روی کره زمین ما. جالبه بزرگزاری بزرگزاری می حرفا رو گوش میکنه راجعه میشه چه عجب تعارضی وجود داره بین روایاتی که مذهب میده از فرگشت و زندگی انسان و به اصطلاح بدن اصول حیات در روی کره زمین و اونچه که علم امروز بهش رسیده و روز به روز هم داره دانش ما در این قدم رو گسترده تر میشه. ولی جالب اینه که علارغم این همه پیشرفت‌های علمی که در این زمینه صورت گرفته بیا دیگه ما رسیدیم به پاره از مسائل مثلا مسائل خیلی پیچیده و معماهای حیات دیگه حلشون برای ما بدیهی شده ولی مزالک اون روایات هنوز سر جای خودشون هستن هنوز گروه های زیادی از مردم دنیا رو مجذوب میکنن جنگ علم و ایمان دقیقا ببینید هیچ موجودی در یک روز خلق نشده حضور حیات روی کره زمین بر نمیگرده به 6000 و 7000 سال پیش. عالم ما 14 میلیارد سال از عمرش میگذره. از عمر حیات 4 میلیارد سال میگذره. آجر حیات ما ویروس ها و باکتری ها هستند. و این باکتری ها تقریبا همشون مفید هستند. تعداد کمی از اونها بد هستند. و اون تعداد کم هست که آبروی بقیه رو هم برده. و آدم های بعد از اون استفاده می کنن برای ایجاد ترس و ترس همیشه کارگر هست شما در بسیاری از مذاهب نقش ترس رو می بینید با ترس هست که آدم ها رو جلب خودشون می کنن و به همین دلیل دوری می کنن از علم و در ایران ما قرن ها هست که تولید کننده علم نبودیم ما قرن ها هست که مصرف کننده پیشرفت های علمی بودیم ما مصرف کننده ابزار علمی بودیم و چقدر خوشحال هستم که امروز میلیون ها نفر به صحبت های من گوش کردن در ایران این رو من میدونم بسیاری از سایت ها گفتگوهایی که داشتم بالای 1 میلیون بیننده داشته و جوانان ما واقعا روشن شدن جوانان ما میدونن که وقت اون رسیده که یک نگاه علمی داشته باشن به پدیده ها و در مورد مسئله که خود شما فرمودید بنابراین یک بار با صدای بلند واقعا اعلام کنیم که از عمر عالم ما 14 میلیارد سال حدودا میگذره و اگر شما امروز و فردا به آسمان نگاه کردید و خورشید رو دیدید بدونید که این خورشید خانوم شما دارای 200 میلیارد خواهر هست و تازه این یک کهکشان کوچک هست ما کهکشان هایی داریم که 1 تریلیون خورشید دارن و ما نزدیک به 3 تریلیون کهکشان داریم بنابراین جهان ما بسیار گسترده هست و در حال گسترش هست و این گسترش شتاب گرفته و از عمر حیات 4 میلیارد سال میگذره و امیدوار هستم که با شناخت ویروس ها به لطف برنامه شما به خصوص بینندگان شما از ترس و وحشت دوری کنن و به خصوص فرزندان خودشون رو قربانی ترس و وحشت نکنن بیایم از این کووید 19 درسی بگیریم ما 2 سال فرزندان خودمون رو از رفتن به دبستان و مدرسه و دانشگاه محروم کردیم. ما اونها رو در ترس بزرگ کردیم. تنها 1 بیمارستان در تگزاس در طول 3 ماه گزارش داد که بالای 100 کودک خودکشی کرد. بنابراین با این تمام کنم که سمال مونکی پاکس خطری نیست. نگران نباشید و از زندگی لذت ببرید. دکتر زری خیلی سپاسگزارم. اگه پرسش های در این زمینه دارید حتی میتونید با فیسبوک ایران فردا در میان مطمئن باشید که حتما پرسش شما رو با دکتر نوذری لحاظ خواهیم کرد در آینده. خیلی ممنون دکتر نوذری عزیز. رضا کیهان ناظرین برنامه رو هدایت کرد. عزیز سپاسگزارم.